رفته کلینیک رایان کاشته لیزری، خیلی عالی شده، از مال منم بهتر شده. من حدود 10 ماه پیش مراجعه کردم کلینیک رایان برای کاشت مو. من با روش کاشت موی لیزری کاشت انجام دادم. یه آرایشگاهی من همیشه میرم، اتفاقی یه نفر نشسته بود اون ور داشت موهاشو میزد. اون آرایشگر به اون آقایی که کارش تموم شده گفت موهات خیلی عالی شده. بعد اون بنده خدا برگشت گفتش که اگر برادر خانم منو ببینی پس چی میگی؟ گفت چطور؟ گفت رفته کلینیک رایان کاشته لیزری، خیلی عالی شده، از مال منم بهتر شده. موهای خود اون خیلی عالی بود، موهاش خیلی عالی بود. ازش پرسیدم گفتم که لیزری یعنی چی؟ گفت یه روش جدیدیه، خیلی جواب میده. توی 1 سانتیمتر جلوی موهاشون ما شکاف‌های لیزریشو براشون انجام خواهیم داد به کمک دستگاه لیزر تریکو اسکن. ما برای یک نفر از 3 تا 4 روش برای کاشت مو استفاده می‌کنیم. موهایی که در ناحیه شقیقه کاشت میشه به روش موهای تک میکروسکوپی با روش خاص اینجا کاشت انجام میشه. توی ناحیه مثلث شقیقه و جلوی سر با روش لیزری این کار رو انجام میدیم که موهای تک و 2 ظریف رو توی این ناحیه قرار میدیم و پشت به این ناحیه با تیغ دایاموند این قسمت ها رو براشون اصلاح میکنیم، فول تراکم نزدیک به موهای خودشون که کاملا نمای طبیعی رو بگیره. در مورد کاشت ناحیه شقیقه ها یا تمپورال، این ناحیه به خاطر پوست نازکی که داره و همچنین عروق و اعصابی که نسبت به سایر نواحی پوست در قسمتایی که کاشت میکنیم سطحی تر واقع شدن، الگوی کاشتشون نسبت به بقیه قسمت‌های سر متفاوت تر و خب به طب حساس تره. برای همین ابزار و تکنیک خاصی رو میطلبه که توی این مجموعه این ابزار و این تکنیک وجود داره که ما بتونیم قسمت شقیقه ها رو برای شما کاشت کنیم. همیشه دور سرمو خالی میکنم، اصلا جاش مشخص نیست. ولی کسای دیگر میبینم مثلا برادرم رفته شیراز کاشته، خیلی اصلا پشت سرش ناجوره، تا موهاشو میزنه یه حالت اینجوری کلا مشخص. برای شما چرا مشخص نیست؟ این نحوه برداشتشون با سوزن‌های مخصوصی بوده که نسبت به تار موهای من انجام دادن. خاطر همین جاش مشخص نیست. یه برادر خانومم داشتم که ایشون رفتن شیراز کاشتن. علیرغم اینکه مو داشتن فقط جلوی سرشون، خواهی پیشونیشون بلند بود یه خورده، اون تراکمی که الان موهای من داره موهایشون نداره. شیراز کاشت انجام میدن ولی خیلی وحشتناکه. با اینکه آدم نترسیه، اصلا میگفت ترسیده بودم، پشیمون شده بودم. کلی خون میاد، کلی چیز میاد، خیلی ورم کرد. من اصلا هیچی متوجه نشدم اونجا انجام دادم. یه روز و نیم 2 روز کل ورم صورتم از بین رفت. سوراخ‌ها به نحوی هستش که چون با لیزر انجام میشه و کوآگولیشن همزمان هم ایجاد میکنه خونریزی نداره. این هم یه نکته خیلی مهم هستش که ما در شکاف‌های لیزری داریم. دوست محترمی که امروز در خدمتشون هستیم دیروز کاشت لیزری رو داشتن، نه التهابی نه خونریزی آنچنانی. شاید توی موبایل یه خورده براتون تصورش سخت باشه، یعنی مثلا نتونی قبول کنی، ولی من وقتی این کار انجام دادم نتیجه گرفتم خیلی لذت بردم. یعنی واقعا فهمیدم که شدنیه، منقدی پیشرفت کرده که خیلی راحت میتونی از اون حالت خارج بشی و اعتماد به نفس پیدا کنی. تاثیر من کاشت انجام دادم، الان میشه برام من می‌خواستم برای مصاحبه بیام که یکی از دوستام همکارام چون از کاری که من انجام دادم خیلی راضی بودن، خیلی خوششون اومده بود، تصمیم گرفتن که با من بیان. منم آوردمشون با خودم. من چند مدتی که دنبال اینم که به قول معروف یه جای خوب پیدا کنم برای کاشت مو برم. جناب آقایی رو دیدم، اصلا تعجب کردن، اصلا کلا تغییر کردن. با خروجی که آقایی داشتن ما اومدیم حالا ان شاءالله با امید خدا دکتر ما رو ببینه، توافق بشه ان شاءالله انجام بدیم. توی تصویر گرفت‌هایی رو می‌بینیم که از پشت سر بیمار درآورده شده. گرفت‌های 3 تایی 4 تایی توی قسمت شیت‌های جلو هستن که می‌بینید و در کنارش ما گرفت‌های تک میکروسکوپی شده هم براتون گذاشتیم که بتونید اینا رو هم ببینید. این همون گرفت‌هایی هستن که توی ناحیه کاشت لیزری توی خط جلو کاشت میشن. ضخامت این گرفت‌های تک میکروسکوپی شده تقریبا اندازه این نیدل هستش. این سایز نیدل هم دقیقاً مشابه با سایز اسپاتی هست که لیزر توی کف سر بیمار ایجاد میکنه. ما شکاف‌های لیزری رو در محدوده 1 در 1 سانتیمتری ایجاد کردیم براشون که میخوام مقایسه کنید با تیغ‌های معمولی که برای کاشت مو استفاده میشه.
میخوایم مقایسه بکنیم میزان تراکمی که میشه با تیغ‌های دایاموند در مقایسه با شکاف‌های لیزری داد. با این که ما حد اکثر فواصل شکاف‌ها رو نزدیک کردیم، باز هم به اندازه شکاف‌هایی که در لیزر تیروکو اسکن زده شده نرسیده و این تفاوت اصلی لیزر کاشت مو هستش که میشه حد اکثر تراکم رو مخصوصا توی خط رویش ایجاد کرده. فکر میکنید که این کاشت مو تأثیری توی شغلتون و اینها داشته؟ خیلی. خب ما یه سری ارتباطات داریم، مثلا انگار رفتارشون تغییر میکنه. مثلا یه سری همکار داریم نمیرم میام میشه من. احساس میکنم که سنم کمتر شده، چون کاشتم انجام دادم قشنگ تیره شده موهای سرم. خیلی احساس میکنم که سنم کمتر کرده. اگه تعریف نباشه. اگه بخواین کلینیک رایان رو با یک کلمه توصیف کنید چی میگین؟ با یک کلمه. با یک کلمه. مجرب، متعهد. خیلی راضی بودم.